پدیده‌های جوی، هواتاب یا تابش شبانه. یکی از پدیده‌های شگفت‌انگیز جوی هواتاب یا تابش شبانه است. این تابش در شب‌های صاف و بدون ماه به صورت درخشش ضعیفی در تمامی سطح آسمان قابل تشخیص است. شدت تابش شبانه در جهت بالای سر ضعیف بوده و به تدریج در جهت افق افزایش می‌یابد. این بدان معناست که شدت درخشندگی با افزایش ضخامت هوای مقابل دیدگان ما افزایش می‌یابد. بنابراین هواتاب یک پدیده جوی است. بیشتر این پرتوها از نواحی 100 تا 160 کیلومتری جو می‌آیند. از طریق طیف‌نگاری آسمان شب خطوط سبز و قرمزی به دست می‌آیند که عمدتاً مربوط به واکنش اکسیژن اتمی، اکسیژن مولکولی و اوزون تحریک شده هستند. با توجه به مجموعه طیف‌های نوری که تابش شبانه را موجب می‌شوند، در می‌یابیم که انرژی ساطع شده آنها در اصل از پرتوهای ماوراء بنفش در طی روز کسب شده است. به عبارت دیگر، اتم‌ها و مولکول‌هایی که آسمان شب را با پرتوهای خود از تاریکی مطلق بیرون آورده و اتمسفر را با درخشندگی ضعیف و زیبای خود زینت می‌کنند، تمامی انرژی خود را در هنگام روز با نشستن در کمین پرتوهای ماوراء بنفش که قصد جان جانداران روی زمین را کرده‌اند به دست می‌آورند. شگفتی و عظمت زیبایی آسمان شب را تنها زمانی به خوبی میتوان درک نمود که با منظره آسمان از ورای جو مقایسه کرد. وقتی از جو بیرون میرویم، تاریکی مطلق و گسترده‌ای میبینیم که تنها نقطه‌های سفید در آن دیده میشود. آسمان در این حالت به صورت غیر منتظره‌ای زشت و زننده است. اصولاً اتمسفر زمین و انبوه هوایی که اطراف آن را فرا گرفته است منشأ بسیاری از زیبایی‌های آسمان ماست. اگر کره خاکی ما جو نداشت، دیگر بر تارک آن آسمان آبی رنگ دلانگیز گسترده نبود. این مولکول‌های هواست که با پراکنده نمودن نور خورشید آسمان بالای سر ما را به طور یک نواخت به رنگ آبی ملایم روشن می‌کنند. گذشته از تابش لطیف شبانه و درخشندگی آبی رنگ و زیبای روز، چشمک زدن و رقص زیبای ستارگان نیز به برکت وجود اتمسفر زمین انجام می‌گیرد. تغییر غلظت سطوح مختلف هوا ضریب انکسار لایه‌های آن را تغییر می‌دهد و نور ستارگان را دچار پیچ و تاب می‌سازد، به طوری که از زمین به نظر می‌رسد که جای ستارگان در نوسان است. شفق‌های قطبی یکی از برجسته ترین پدیده های آسمان شب در نواحی قطبی درخشش خاصی است که شفق قطبی خوانده می شود. این شفق‌ها معمولاً در قطبین در ناحیه حلقه‌ای شکل بین مدار 65 و 70 درجه عرض مغناطیسی و گاهی نیز در نواحی بالاتر و یا پایین‌تر از این حلقه تا عرض 45 درجه دیده می شود. شفق‌های قطبی به رنگ‌ها و شکل‌های مختلف یافت می شوند. رنگ غالب آنها معمولاً سبز، زرد مایل به سبز یا آبی مایل به سبز است. وقتی که فعالیت آنها شدت می‌گیرد، به قرمز می‌گرایند. برخی شفق‌های قطبی قوسی شکل تا صدها کیلومتر به موازات مدار مغناطیسی کشیده می‌شوند. این گونه شفق‌ها که چون هاله‌ای بر تارک قطبین زمین می‌درخشند، نشانه آنند که ایجاد آنها با ذرات باردار و میدان مغناطیسی زمین در ارتباط است. به طور خلاصه، اغلب شفق‌ها حاصل برخورد الکترون‌ها با اتم‌ها و مولکول‌های موجود در اتمسفر می‌باشند
که در ارتفاع 100 تا 320 کیلومتری رخ می‌دهند. در زمان فعالیت خورشیدی مقدار الکترون و پروتون هایی که به زمین میرسند افزایش می‌یابد و همزمان با آن فعالیت شفق‌های قطبی نیز بالا می‌گیرد. ذرات باردار مستقیما وارد اتمسفر نمی‌شوند، بلکه اگر در امتداد خطوط میدان که به قطبین منتهی می‌شود حرکت کنند وارد اتمسفر می‌شوند. در واقع ذرات باردار کم انرژی وارد قسمت بیرونی کمربند تشعشعی زمین می‌شوند و در آنجا به دام افتاده و شتاب می‌گیرند. این ذرات در نزدیکی قطب به درون اتمسفر می‌گریزند که در اثر برخورد و تحریک اتم‌ها و مولکول‌های جو تابش شفق‌های قطبی را باعث می‌شوند. مگنتوسفر یا میدان مغناطیسی زمین با سطوح انرژی و خطوط قوای خود که در صفوف موازی به دور زمین کشیده شده چون سپری در برابر یورش دائمی پرتوهای کیهانی مقابله می‌کنند. هنگامی که این ذرات باردار انرژی کافی داشته باشند ممکن است از صفوف مقدم میدان عبور کنند، اما بالاخره در دو کمربند حفاظتی وان آلن به دام خواهند افتاد. در این کمربندها ذرات باردار و حرکت مارپیچی واداشته می شود و هر زمان آنها را از قطبی به قطب دیگر می رانند. اگر این ذرات به طریقی بتوانند خود را از این دام نجات دهند، بالاجبار در اثر برخورد با ذرات اتمسفر و یونیزه کردن آنها تولید شفق قطبی می کنند. شفق‌های قطبی در واقع شعله‌های فروزان اتم‌ها و مولکول‌های جو هستند که رد پای ذرات باردار را در جو زمین نشان می‌دهند. تحقیق در قرآن. در قسمت اول مجموعه 7 آسمان بر اساس تحقیق در قرآن کریم به این نتیجه رسیدیم که معیار قرآن در طبقه بندی اتمسفر زمین چگونگی حفاظت حیات بر روی این کره از خطرات ماورای آن است. بر این اساس دیدیم که اتمسفر دارای 7 طبقه یا 7 آسمان است که هر یک وظیفه خاصی در راستای حفاظت حیات بر عهده دارند. حال برای اطمینان از صحت مدل 7 آسمان باید به خود قرآن بازگشت، چرا که در نهایت این آیات قرآن هستند که محک صحت مدل ما خواهند بود. از این رو به طرح آیاتی می‌پردازیم که به نحوی با پدیده اتمسفر و نظام استحفاظی آن ارتباط دارند. ابتدا با معنی کلمه شیطان که در رابطه با 7 آسمان در قرآن به کرات آمده آشنا می‌شویم. شیطان از ریشه شطن و به معنای متمرد، سرکش و دور شده است. با دقت در تمامی آیاتی که از شیطان سخن به میان آمده در میابیم که شیطان از نظر قرآن نیرو، فرد یا جسم سرکشی است که از قبول نظام الهی که بر همه هستی حکم فرماست سرباز می‌زند و باعث فساد در آن می‌شود. چون وجود شیطان تهدیدی برای دستگاه آفرینش الهی است، خداوند آن را از این دستگاه می‌راند تا نظام آن را حفظ کند. در همین رابطه شیطان به صفت رجیم یا رانده شده توصیف شده است. از نظر قرآن تمامی اجزای دستگاه آفرینش به جز انسان خواه و ناخواه تسلیم نظام الهی اند. آیه 22 سوره الحج در این باره چنین می‌فرماید: آیا نمی‌بینی که هرچه در آسمان‌ها و زمین است و خورشید و ماه و ستارگان و کوه‌ها و درختان و جنبندگان و گروهی از مردم به سجده خدا مشغولند و گروهی از مردم سزاوار عذاب خدایند.
با توجه به آیاتی از این قبیل نتیجه گرفته می شود که شیطان جز بر روی زمین و آن هم در رابطه با انسان وجود ندارد. تنها انسان است که می تواند در برابر نظام آفرینش قیام و فساد کند. اگرچه این نظر کاملا صحیح است، اما می توان در رابطه با هر دستگاه منظمی شیطان را تعریف نمود. دیدیم که نظام برتر حیات بر روی کره خاک همیشه در معرض 3 خطر عمده بوده است. اگر این نظام به صورت صحیح در برابر خطرات خارجی حفظ نمی‌شد، به هیچ وجه امکان بقا و رشد نمی‌یافت. اگرچه این عوامل خطرناک در نفس امر در برابر نظام آفرینش تسلیمند، اما از آنجا که می‌توانند نظام حیات را که توسط کارگزاران برتر الهی یا ملأ اعلی بر روی زمین ایجاد شده است در هم بریزند، اطلاق نام شیطان بر آنها کاملا بجاست. قرآن به همین دلیل 3 خطری که نظام حیات را تهدید می‌کنند شیطان نامیده است. حال که با مفهوم شیطان آشنا شدیم، ببینیم مصابیح که به کرات در همین رابطه آمده به چه معناست. مصابیح جمع مصباح به معنی چراغ است. در آیه 12 سوره فصلت آمده است: و آسمان پایین را به چراغ‌هایی زینت دادیم و حفاظت کردیم. همچنین در آیه 5 سوره الملک می‌فرماید: به درستی که آسمان پایین‌تر را به چراغ‌هایی زینت بخشیدیم و آنها را وسیله‌ای برای راندن شیطان‌ها قرار دادیم و برای آنها عذاب آتش فروزان آماده کردیم. از این 2 آیه برمی آید که مصابیح یا چراغ‌هایی در آسمان پایین یافت می‌شوند که علاوه بر درخشندگی حفاظت بر عهده آنهاست و همین چراغ‌ها هستند که شیاطین را می‌رانند. در قسمت اول دیدیم که اکسیژن و اوزون موجود در اتمسفر با جذب مقادیر زیادی از پرتوهای ماورای بنفش از ورود آنها به سطح زمین و هلاک جانداران جلوگیری می‌کنند. همین ذرات انرژی‌های ذخیره شده خود را در شب آزاد ساخته و پدیده تابش شبانه را به وجود می‌آورند. درست همانطور که چراغ ذخیره سوخت خود را صرف درخشندگی و تابش می‌کند، مولکول‌ها و اتم‌های مذکور نیز انرژی ذخیره شده از جذب پرتوهای ماورای بنفش را هنگام شب به صورت تابش شبانه پس می‌دهند. در واقع کار چراغ‌ها یا مولکول‌های اکسیژن و اوزون در طی روز جلوگیری از نفوذ شیاطین، یعنی پرتوهای مخرب ماورای بنفش، براندن آنهاست. و در هنگام شب درخشندگی و زیبایی آسمان ما در گرو تابش آنهاست. بیشتر این انرژی ها در اولین سپر حفاظتی، یعنی لایه اوزون و اکسیژن مولکولی که حد اکثر تا ارتفاع 160 کیلومتری زمین، یعنی در پایین ترین طبقات اتمسفر قرار دارد، ذخیره می شوند. و این درست همان سماع دنیا یا آسمان پایینی است که قرآن بدان اشاره می فرماید. در بخش پایینی آیه 5 سوره الملک آمده است: و برای شیاطین عذاب فروزان آماده کردیم. وقتی به یاد آوریم که اتمسفر از نفوذ پرتوهای نامرئی و مخرب ماورای بنفش به طبقات پایین جلوگیری کرده، آنها را به پرتوهای مرئی و فروزان تبدیل می کند، در برابر این آیه شگفت زده می شویم. آیه 12 سوره فصلت طبقات پایین و نقش حفاظتی آنها را تقدیر خداوند دانا می داند. آری چه تقدیر لطیف و با عظمتی!
آن خدایی که ما را آفرید نه تنها ما را از گزند خطرات آسمانی محفوظ داشت، بلکه آنها را مایه لذت و راحت ما قرار داده است. در آیه 6 سوره الصافات چنین آمده است: ما نزدیکترین آسمان را به زیبایی ستارگان آراستیم. تابش مولکول‌ها و اتم‌های طبقات پایینی اتمسفر علاوه بر اینکه روشنایی لطیفی به آسمان شب می‌دهند، زمینه چشمک زدن و رقص دائمی ستارگان را در آسمان بالای سر ما ایجاد می‌کنند. اگر این طبقات جوی چنین روشنایی لطیفی به آسمان نمی‌دادند، ستاره‌ها نه زیبا که زشت و بیروح چون نقاطی سپید بر زمینه‌ای از سیاهی مطلق دیده می‌شدند. ستارگان زیبایی و شکوه رؤیایی خود را مدیون طبقات پایینی جو می‌باشند. این حقیقت را زمانی بهتر در میابیم که از محلی خارج از جو به آسمان نگاه کنیم.